سلام و درود دارم به همه هموطنان عزیزم. باز هم در برنامه و در امروز و فردای ایران از تلویزیون ایران فردا. مدت مدیدی است که من بحث امروز و فردای ایران رو مطرح میکنم، در سعی میکنم که در جوانب مختلفش بپردازم. یکی از مسائل عمده‌ای که در جامعه ما در طی سالهایی به عمر 37 سال گذشته وجود داشته، مرتبا بحث جوانها بوده که به هر حال این جوانها به چه معنی میشه بهشون برخورد کرد، به چه معنی ازشون میشه یاد کرد، چرا این همه در موردشون بحث مطرحه. اگر که بحث جوانها رو از نظر جمعیتی بهش نگاه بکنیم، در قبل از انقلاب به هر حال در یک سیاست جمعیتی رشد جمعیت در ایران حدود 2% بود که یک رشد متعادلی بود که میتونست سرویس بده، خدمت بده، آینده نگری بکنه برای یک جامعه‌ای که در حال پیشرفت بود. بلافاصله با انقلاب اسلامی و به دستور آقای خمینی جلوگیری از جمعیت متوقف شد و رشد جمعیت ایران در کوتاه مدتی به 4% رسید و این 4% زمانی بود که به هر حال آقای خمینی معتقد بودند که اسلام به سرباز نیاز داره و نباید که کسی جلوگیری از رشد جمعیت بکنه. من یادم هست آقای موسوی که نخست وزیر بودند در اون زمان هم آمدن توی تلویزیون و با خوشحالی اعلام کردند که ما بزرگترین رشد جمعیت رو در جهان امروز داریم. خب رسیدیم به اینجایی که دیدیم که در طول این سالهای 37 سال گذشته مشکلات عدیده‌ای به وجود آمد، تا جایی که در همین یک سال گذشته به دلیل اینکه مردم فهمیدن که مسئولیت به وجود آوردن بچه‌ها با خودشونه و دولت هیچ برنامه‌ای براش نداره، طبیعتاً خودشون شروع به کنترل رشد جمعیت کردن، تعداد زاد و ولدها کم شد تا جایی که نگرانی‌های حکومت بسیار افزایش پیدا کرد که این نگرانی‌ها برای همین بود که باز دوباره سرباز برای رفتن و کشته شدن ممکنه کم بیاد و دنبال سیاست جدیدی برای ازدیاد جمعیت و وجود آوردن جمعیت بیشتر تلاش کردند. هیچ کدوم اینها هیچ برنامه‌ای رو به دنبال نداشت، برنامه‌ای که به هر حال برای جوانها فکری بشه، مسئولیت‌های یک دولت و حکومت معلوم باشه، هیچی درش نبود. اول انقلاب شروع کردن برای اینکه یک تورمی بود، شروع کردن به مدرسه عالی و دانشگاه باز کردن، تا همین الان افتخارشون اینه که 5 میلیون دانشجوی روزانه داریم، ولی برخلاف همه سیاست‌های دنیا در کشورهایی که حداقل زمامدارانش از طرف مردمن و برای مردمن، یک شغل حتی در موقعی که این دانشگاه‌ها میخواد دانشجو بپذیره پیشبینی یک شغل نمیشه که ما برای چی دانشجوامونو در چه رشته هایی میخواییم. امروز رسیدیم به همین جا. امروز بزرگترین مشکلی که بعد از 5 میلیون جمعیت روزانه دانشجو در ایران به وجود آمده، رسیده به جایی که باید برای اینها کار به وجود آورد. در تمام کشورهایی که برنامه ریزی وجود داره، برای یک صندلی دانشگاه هم از پیش برنامه‌ریزی می‌کنن برای بچه‌ای که متولد میشه، برنامه‌ریزی می‌کنن برای همه افرادی که در گروه‌های سنی مختلف میخوان به دانشگاه برن، بعد از دانشگاه میخوان وارد بازار کار بشن، بعد از وارد بازار کار شدن میخوان زندگی تشکیل بدن و آینده مملکتشون رو بسازن. در هیچ کدوم اینها
جمهوری اسلامی هیچ گونه برنامه‎ای رو حداقل در این 37 سال گذشته ارائه نکرده. ببینید امروز بعد از دوران آقای احمدی نژاد که همه چیز تقصیر احمدی نژاد بود، انگار در این 37 سال کسی غیر از احمدی نژاد نبوده، ما برخورد میکنیم به سخنان آقای روحانی در بزرگترین مشکل امروز ایران در رابطه با بیکاری. ایشون میگن که بیکاری به 12% رسیده، وزیر کارشون آقای علی ربیعی اعتقادشون بر اینه که در هر 1 دقیقه 5 نفر به بیکاران کشور اضافه میشه، هر روزی 7200 نفر اضافه میشه، در هر سالی 800,000 شغل باید به وجود بیاد. البته ایشون میگن که ما در سال گذشته 600,000 پست به وجود آوردیم که 200,000 پست موجود به دلیل عدم تعادل بازار از بین رفت و مشکلاتی رو به وجود آورد. ولی همینجا واسه اینکه شما بدونید که در حکومت جمهوری اسلامی، نه در دوران آقای احمدی نژاد، در دوران آقای روحانی هم هیچ چیزی تفاوت نکرده، ما به سخنان آقای دکتر نیلی وقتی گوش بکنیم میگن که 10 میلیون بیکار داریم. دقیقا به ارقام ملاحظه بکنید، ارقامو که میشنوید چیه، میگن که در 7 سال گذشته 7,300,000 بیکار مجددن اضافه شده و یک مسئله ای که به نظر من باید که بهش خیلی دقت کرد، ایشون میگن در 7 سال گذشته، در 10 سال گذشته 1 دونه شغل هم به وجود نیامده. در این 10 سال گذشته 8 سالش مال دوران آقای احمدی نژاده که همه تقصیرها به گردن ایشونه، 2 سالش هم مال دوران آقای روحانیه چون بیشتر از 2 سال نگذشته، بازم 1 شغل به وجود نیامده. حالا شما در نظر بگیرید حرف کدوم یکی رو باید قبول کرد؟ حرف آقای ربیعی وزیر کار رو که میگن که ما 600,000 پست به وجود آوردیم، شغل به وجود آوردیم، حرف آقای نیلی رو که در 2 سال گذشته 1 دونه شغل هم به وجود نیامده، ایشون مشاور اقتصادی آقای رئیس جمهور هستن، آقای ربیعی هم وزیر کار آقای رئیس جمهور هستن، کدومشون میشه که بهشون اعتماد کرد؟ از طرف دیگه یادمون باشه نشریه تحقیقات اقتصادی میس میگه 40% بیکاری توی ایران وجود داره. اینا رو داشته باشین. یعنی چی بیکاری؟ یعنی این که آدم نتونه شغل ایجاد بکنه. چرا نتونه شغل ایجاد بکنه؟ دلیلش باز روشنه، به این دلیل که برای هر 1 شغل هزینه باید پرداخت بشه. در حکومتی که همش میخوان ثروت رو برای خودشون جمع‌آوری بکنن نه برای جامعه هزینه بکنن، طبیعی است که به دنبال جمع‌آوری ثروت میرن. یعنی چی؟ یعنی این که به جای اینکه شغل ایجاد بکنن میرن واردات انجام میدن، چرا که در اونجا حق دلالی وجود داره، همه چیز هست. مگه به این آمارها توجه نمی‌کنید؟ آمارهای خود جمهوری اسلامی، من از هیچ جای دیگه صحبت نمی‌کنم. آقای علی لاریجانی رئیس مجلس شورای اسلامی میگن که در عرض 1 سال 80 میلیون دلار هزینه خریدن چوب بستنی از آلمان شده. حالا اون چه مقدار، چه بابت نمیدونم دسته بیل هزینه شده برای نمیدونم از مالزی بیارن، آیا حرف آقای لاریجانی است؟ مایی که در صدد شکافتن اتم هستیم نمیتونیم چوب بستنی درست بکنیم؟ اینا همه در حالتیه که یادمون باشه نصف جمعیت ایران زنان عملا با سیاست‌های جمهوری اسلامی باید از کار برکنار بشن. نتیجه چی میشه؟ نتیجه امروز بحثیه که ما برای امروز و فردای جامعهمون داریم. امروز این جوانهای ما چی کار دارن میکنن؟ آیا غیر از اینی که شما وقتی به جمع جوانها میرید میبینید که در هیچ جمع 2-3 نفره 10 نفره 20 نفره صحبت از آینده نیست؟ از آینده نیست یعنی چی؟ یعنی اینکه من فردایی رو ندارم. وقتی فردایی رو ندارم چی کار میکنم؟ نتیجه چی میشه تو جامعه؟ نتیجه جز این میشه که خشونت افراطی همه جامعه رو میگیره، غیر از این میشه که تبعیض تو جامعه به حد افراط میرسه، غیر از این میشه که خودکشی به وجود میاد، جامعه افسرده که یک لحظه هم شادی توش نیست.
همه اینها میدونید، همه اینها در گروه اون بیکاریه که تو جامعه وجود داره و حکومت ازش کاری ساخته نیست، نمیتونه کاری رو انجام بده، برای اینکه تفکر و هدفی وجود نداره. ملاحظه بکنید به روشنی بر اساس آمارهایی که باز در جمهوری اسلامی وجود داره، از هر 10 نفر بیکار 7 نفرشون جوانهای بیکار هستن. از هر 10 نفری بیکار 7 نفرشون جوانهای بیکار هستن. حالا 3/4 اینها تحصیل کرده های بیکار هستن. دقت بکنید، باز به آمارهای جمهوری اسلامی در موارد مختلف دقت بکنید. از هر 10 نفر زندانی تقریبا همه جوان هستند، یعنی همه زیر 35 سال هستند. تقریبا، یعنی شاید که مثلا 2 نفر غیر از این باشن، 3 نفر ماکسیموم که وجود نداره. از هر 10 نفر اعدامی تقریبا همه، تقریبا هم نداره، همه جوان هستند. از هر 10 نفری که خودکشی میکنن که بیشتر مردن، همه جوان هستند. از هر 10 نفری که از کشور فرار میکنن، همه جوانها بچه های ما هستند. اینا رو چجوری باید بهش برخورد بکنیم؟ کجا داریم ما سرمایه گذاری میکنیم؟ یکی از آمارهای بانک جهانی خیلی مشخص و روشن حرفی رو که میزنه، میگه فرار جوانها از ایران ارزش گذاری وقتی میشه 2 برابر ثروت نفت ایران در دورانیه که خیلی نفت ایران بروبیای خودش رو داشته، 100 میلیارد درآمد نفت ایران بوده، یه 2 برابر اینه. از این حکومت هیچ گونه انتظاری نمیشه داشت، هیچ برنامه‌ای وجود نداره. شما میبینید که جز حرف زدن هیچ چیزی نیست، جز فقط برنامه‌های ایجاد دشمنی کردن، جز سرکوب کردن، هیچی وجود نداره. یعنی شما به نوعی از آخوندش توقعی نمیتونید داشته باشید. میگن که در زمان رضاشاه رفتن پیش رضاشاه، تعریف از یک آخوندی کردن که این آخوند شما نمیدونید چقدر آدم مقلب و قلوبیه، چقدر آدم متینیه، چقدر آدمیه که به فکر مردم، وقتی که صحبت میکنه در نهایت به قش کردن میفته و وسط زمین میفته، اینقدر در خودش فرو میره. پاسخ رضا شاه این بوده که فهمیدم حرفتون رو، این آخوند رو ببرید بالای یک بلندی قرار بدید، ببینیم که وقتی داره صحبت میکنه بازم قش میکنه یا قش نمیکنه. ولی همه این حرفا واقعیتش اینه که من هدفم اینه که نمیشه از حکومت انتظاری داشت، نمیشه فکر کرد که حکومت یه روزی به فکر میفته. یک راه به نظر من وجود داره. میفهمم مشکل اعتراض کردن، مشکل سرکوب در مقابلش وجود داره، ولی یادمون باشه میشه این اعتراضا رو کرد. الان به معلم‌ها نگاه بکنید، این اعتراضات شکل میگیره. فقط بتونیم که هماهنگ بکنیم این اعتراض‌ها رو. در هر اعتراضی نباید گفت فقط مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر خامنه‌ای یا هر چیز دیگه‌ای. نه، میشه که گفت حداقل چیزی که من میخوام اون نونه، اون کاره، اونا دیگه وجود داره، اونها دیگه نیازی به این نداره که آدم جلوی مامورای و پاسدارها، بسیجیها بیسته. ولی بازم راه دیگری هست، اون راه دیگه فکر کردنه. من میدونم که ایران یک زندان بزرگه، ناآگاه و غریبه به این قضیه نیستم، ولی یه سوال مطرحه. با وجود این زندان بزرگ، با وجودی که صدها زندان در ایران وجود داره، آیا فکر میکنید که باز هم جمهوری اسلامی میتونه 80 میلیون به زندان بندازه؟ نه، نمیتونه. راهی که وجود داره همین اعتراض‌های هماهنگ، راهی که وجود داره همینه که من خواست‌های خودم رو مطرح بکنم بدون اینکه مرگ بر این رو نمیدونم زنده باد بر اون بگم. مهم همینجاست، اینجاست که میشه که راه به جایی برد، حرکتی رو به وجود آورد و خواست‌های جامعه رو، خواست‌های جوان‌ها رو به نتایج مثبت خودش رسوند و من مطمئنم که چه این امکانی وجود خواهد داشت. یادمون باشه، من یکی دوباره دیگه اینو گفتم، در عرض 30 سال
یک کشوری مثل سنگاپور اومد و درآمد سرانه‌اش از 500 دلار به 75,000 دلار رسوند. یادمون باشه امکان پذیره. با سپاس تا هفته بعد. Bum chum chum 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 bum chum ch